ماهیچه و قورباغه. در آب صافی چشمه یک ماهیچه تنها زندگی میکرد. روزی به لب چشمه قورباغه آمد. قورباغه سبزی کلام. قورباغه به رخصت ماهیچه سرودخوانان به آب در آمد. واق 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 واق. این کاری وی به ماهیچه پسند نآمد. های قورباغه، از اینجا رو. گفت با قهر ماهیچه. اینجا به من پسند، هیچ کجا نمیروم. جواب داد قورباغه. بیا، من سرود میخوانم و تو میرقصی. تکلیف کرد او به ماهیچه. این تکلیف به ماهیچه پسند آمد. واق واق واق. او در آب چشمه غوطه میزد و سرود میخواند. واق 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 واق. ماهیچه به رقص در آمد. چشمه جوشید و به سرود قورباغه آهنگ بست. ماهیچه به رقص در آمد.